زندگی من از زندگی شما سوا نیست. شما هستین، احمد و بلال هستن. شما تمام زندگی منی. من دختر شما و اگه جای شما بودم اشتباهات دخترم رو میبخشیدم، ولی شما نمیتونین از این خطای دخترتون بگذرین. مامان خواهش میکنم منو ببخش. تو خیلی بخشنده‌ای. سوپ بخوریم. بخورین مامان. برو ببین کیه زنگ میزنه. شاید تماس مهمی باشه. چشم، بعدا نگاه میکنم. برو ببین کیه یه سره داره زنگ میزنه. بذار خودم میخورم. بله. صداتون رو نمیشنوم. الو. الو. بیا داخل. سلام خانم جان، حالتون چطوره؟ خوبم، حالم بهتره. میخواین کمکتون کنم سوپ بخوری؟ انگار خانم عجله داشتن. با خودم گفتم که شاید به هم احتیاج داشته باشین، واسه همین اومدم پیشتون. نه اومده بود پیشم و مراقبم بود. برام سوپ آورده بود، ولی فکر کنم از مدرسه بچه به زنگ زد.